سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس بازی ایست واندرفول کینگدام نسخه لجندز در خدمت شما هستم که در واقع نسخه کیک استارتری بازی در سال 2021 توسط فردریش جرارد طراحی شده، همون طراح بازی ایست واندرفول ورلد. در حقیقت میشه گفت این بازی برادر کوچکتر ایست واندرفول ورلد هست. تصویرساز بازی آنتونی ولف هست که در تیم تصویرسازی بازی کینگ آف توکیو هم بوده. در لحظه ضبط این ویدیو رنک اوورال بازی 1384 هست و در دسته استراتژی 771. امتیاز بازی 71 هست و سختی 261 از 5. مکانیزم های بازی همون مکانیزم های بازی ایتس واندرفول ورلد هست، با این تفاوت که این بازی فقط برای 1 و 2 نفر طراحی شده. یک مکانیزم بلوف درش اضافه شده که بازی رو خیلی جذاب‌تر میکنه و چند تا ماژول که باعث میشه که بازی چالشی‌تر باشه و تعامل بین بازیکنان هم به شدت بالا بره. بدون فوت وقت بریم ببینیم که داخل باکس بازی چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. بریم سراغ آنباکس بازی ایتس واندرفول کینگدام نسخه لجندز که یک کاور خیلی جذابی داره. نسخه لجندز در واقع نسخه کیک استارتری بازی هست که من بذارید اول باز بکنم شیرینگ رو، بعد بازی رو و در واقع باکسش رو که خیلی جذاب هست به شما مفصل نشون خواهم داد. خب بازی یک باکس خیلی جذاب داره و یک کاور خیلی جذاب داره که فویلد هست. در واقع یک فویلد آبی رنگ خیلی جذابی داره. این عطفش هست، در بالا نوشته ایتس واندرفول کینگدام البته. پشت بازی که خیلی خیلی جذابه و در انتها پایین باکس یک حفره اینجا تعبیه شده که شما میتونید رو فشار بدید و باکس بازی به این ترتیب از جای خودش میاد بیرون و این محفظه میره کنار. نقش خیلی قشنگی هم داره. خب It's a Wonderful Kingdom. تصویر خود باکس اصلی بازی بالا که در واقع بازی همونطور که گفتم 1 تا 2 نفره هست برای بالای 14 سال و 45 دقیقه هم زمان بازیه. عطف این سمت، عطف این ور که همون حالت مشکی خودش رو داره که خیلی زیباست و کف جعبه و همینطور پشت باکس که یک نمای کلی از چیدمان دیده میشه. خب بریم ببینیم که داخل باکس چه خبره. خیلی راحت در باز شد. پشت باکس هیچ چیزی نیست، طرحی نداره، خالیه. دفترچه بازی که در این نسخه یک سری آیتم اضافه شده به بازی که در واقع این دفترچه است که ادیشنال روتس هست و قوانین اضافه بازی هست. یک مپ بزرگ داره که در بازی ریتیل وجود نداره و ماژول هایی که مثل کوست ماژول، ادوایزر ماژول و بقیه ماژول ها که فقط در نسخه کیک استارتری بازی میشه پیداش کرد. برای شما این دفترچه رو در نسخه عادی نمیبینید. این رولبوک خود بازی هست. تقریبا که نه، خیلی شبیه رولبوک بازی ایتس واندرفول ورلد هست. قطعات، چیدمان، طریقه بازی خیلی سخت نیست، راحت میشه در واقع یادش گرفت. فقط این ماژول ها خیلی جذابه که باید چه اتفاقی میفته. خب اول چیزی که میبینیم این چند تا بورد هست، در واقع 3 تا بورد هست که مربوط به همون ماژول ها میشه که حالا در مورد ماژول ها باید بعداً ببینیم که چه اختلافی دارن، چه چیزی رو اضافه میکنن. ببینیم که کنار هم دیگه اینها چفت میشن یا نه. اجازه من روی زمین ببینم میتونم اینا رو چفت کنم کنار هم دیگه یا نه. یک A، یک B و یک C. نه، ظاهرا هیچ در واقع چفت شدنی در کار نیست، هیچ همخونی با هم دیگه ندارن. حتی از این نظر هم نه، هیچ کنار هم دیگه چفت نمیشن. این یکی در واقع افقی هست بورد
جنس خیلی خوبی داره، جنس ضخیمی داره، مثل خود برد شاید نباشه، یعنی به ضخامت اون نیست، ولی کاملا خوبه. جنسی شبیه پلیر برد داره اگر بخوام اختلافش رو با برد بگم. و این دوتا که حالت عمودی دارن، این باز پشت رو عمودیه، این یک طرفش افقی هست و یک طرفش عمودی. خب این از این. بریم سراغ این قسمت. یک بردی توی این باکس هست که باز در نسخه ریتیلش نیست، برد صحافی شده است، کیفیت خیلی خوبی داره، در پشت مشکی هست ولی خود برد در واقع به این ترتیب هست. طراح یک صفحه‌ای داره، در واقع یک سایت شخصی داره که در اون سایت شخصی شما فقط همین طراحی‌های این بازی رو میتونید ببینید. یک ریزه‌کاری‌هایی داره که من دوست دارم به شما نشون بدم اگر که دوربین اجازه بده. مثل این چند تا یا یه دونه کاروانی که داره اینجا از این دره عبور میکنه، یا مثل این قایقی که اینجا وجود داره، باز یک کاروانی که اینجا داره حرکت میکنه. جزئیات طراحی خیلی جذابی رو داره. این نقشه وقتی نزدیک میشیم بهش خیلی خیلی جذابه و یک المانایی رو در طراحیش به کار برده که به نظر من خیلی عالیه. خیلی خوش رنگه، جنس خیلی خوبی داره و از این نظر عالیه واقعا. خب بیایم سراغ خود باکس. این مپ اصلی بازی است که در نسخه ریتیل هم همین مپ هست، دو طرفه است. فکر نمی کنم که اختلافی در دو طرفش وجود داشته باشه. برد بازی ضخیم‌تر بود. این مپ تقریبا شبیه همون مپ‌های اولیه بود که به شما نشون دادم. اینها مربوط میشه به ماژول هایی که گفتم. این برد ها هم همینطور. این چند تا بردی که اینجا هست، بذارید من یه خورده بیام نزدیک‌تر که شما راحت‌تر بتونید ببینید این نقوش رو. طراحی‌ها در دو طرف یکسانه. آیا فرقی میکنن در دو طرف این؟ به نظر نمیرسه. نه، ظاهرا هر دو طرف، حداقل اون چیزی که من میبینم، نه تفاوت دارن. کاملا مشخصه که تفاوت دارن در دو طرف. خود این شاید بازی رو تکرار پذیریش رو بیشتر بکنه. یکی دیگه از این ماژول ها. پنج تا کارتبرد هست، در واقع همون ضخامت کارت رو داره ولی در ابعاد بزرگتر. خب باز ما اینجا یه سری توکن داریم که این توکن ها احتمالاً باز مربوط به همون ماژول ها میشن. به جای دفترچه در واقع امتیاز شماری، یک برد امتیاز شماری هست که میشه خیلی راحت روش نوشت با ماژیکی که اینجا هست و پاک کرد، که خب این خیلی عالیه. این میتونه بارها استفاده بشه با هر ماژیکی که داشته باشید و از این نظر من این نوع در واقع حالا برد امتیاز شماری رو خیلی ترجیح میدم به دفترچه های قدیمی تر. اینم از این. و برسیم به قسمت هیجان انگیز. ما اینجا تعدادی، بذارید من خود باکس رو بذارم کنار و اینا رو بعد انجام نشون میدم. یک سری میپر اینجا داریم که در بازی استفاده میشه یا در ماژول ها استفاده میشه، در دو رنگ قرمز و آبی. ضخامتشون خیلی خوبه، برش خیلی خوبی خوردن، رنگ عالی همه چیز. و همین نقش رنگ آبی رو هم داریم که برای دوتا بازیکن استفاده میشه. باز اگر بخوام کنار هم دیگه به شما نشون بدم، اجازه بدید که من این رو بذارم اینجا. هر دو این هم دیگه هستن در دو رنگ مختلف. یه قسمت خیلی جذاب داره این بازی، مثل تقریبا تمام بازی های دیگه، و اون همین توکن های فلزی هستن که در بازی ریتیل در واقع اینا کارتبرد هستن، ولی اینجا ما با این توکن های فلزی خیلی جذاب طرف هستیم. صداش رو شما، من به میکروفونم نزدیک میکنم که صدای خیلی جذابی دارن. این سکه ها در واقع یا توکن ها نازک هستن، به نسبت ضخامت خیلی زیادی ندارن، ولی کاملا حس و حال قدیمی بودن رو دارن. هم حالا به خاطر نوع پولیشی که شدن که خیلی براق نیستن
و هم به خاطر نازکیشون کاملا حس قدیم بودن رو میدن و میشه کاملا صدای خیلی جذابی هم دارن. حس خوبی ازشون گرفت. هر بازیکن 3 تا از اینها خواهد داشت. اینها فکر کنم توکن های ترپ هستن که توی بازی استفاده میشن. 2 تا دیگه هم هست که اگر اشتباه نکنم توکن های اسپای هستن که از روی اون چشمی که پشتش هست میشه دید. این هم همون جنسه، فقط این که رنگشون متفاوته. خیلی خیلی عالیه اینا. واقعا حس خیلی خوبی داره و صدای خیلی جذابی هم داره. خب برگردیم به باکس. یه باکس در واقع یک باکس داخل باکس اصلی هست. این باکس توکن های بازی هست منتها به صورت چوبی. توکن هایی که استفاده میشه توی بازی اسکرین پرینت هستن، پرینت شده روشون. ضخامت خیلی خیلی خوبی دارن، جنس خیلی عالی دارن و من تعداد بیشتریشون رو بیارم. خیلی خیلی فوق العاده. نقش سر یک سرباز رو اگر من درست بتونم ببینم، بله ظاهرا دارم به کلاه خودش. خیلی خیلی توکن های جذابیه. منتها کار همینجا ختم نمیشه. من میخوام که اینا رو کامل بیارم بیرون تا توی نسخه در واقع کیکستارتر یک، حالا ارگانایزر نمیشه گفت، ولی به هر صورت یک باکسی، یک ظرفی برای این توکن ها تعبیه شده که شما در حین بازی میتونید توکن ها رو داخل اون بذارید اگر جاش همش توش به این ترتیب، و بعد از بازیتون هم مستقیما کل این رو بذارید داخل این باکس تا بازی بعدی. از این نظر این خیلی جذاب و عالی. همین اتفاق برای منابع بازی هم افتاده. من اینجا این جعبه ها رو به شما نشون بدم. 5 تا جعبه برای 5 رنگ داخل کادر باشیم. بله، برای 5 رنگ منبعی که در بازی استفاده میشه که اگر من اینا رو باز بکنم همون ظرف بیرون میاد. ظرف خیلی ظرف محکمی نیست، همونطور که میبینید ظرف نرمیه به نسبت، ولی خب برای این کار کاملا کافی. برای کاری که براش تعبیه شده کاملا خوب هست. کیوب های بسیار شفاف و عالی، خیلی خیلی درخشان و شفافن بدون هیچ مشکلی که داخل این ظرف قرار میگیره. شما بعد از بازی میتونید مستقیم ظرف رو داخل این بسته قرار بدید تا بازی بعدیتون. خیلی خیلی راحت. بریم سراغ منابع آبی رنگ. من این رو باز کنم. کیوب ها واقعا خیلی عالی هستن، خیلی شفاف و خیلی خوش رنگ. اگه بتونم این رو باز بکنم، خیلی خیلی کیفیت خوبی دارن. قاعدتا وقتی که یک بازی رو در نسخه کیکستارتر یا دیلاکسش میگیرید منتظر هستید که یه آیتم های اضافه‌ای داشته باشه یا مواردی که در واقع حالا یا شما در حین خرید قانع بشید که باید این نسخه رو تهیه کنید و یا از دیدن کامپوننتش لذت ببرید. این بازی هر دو رو داره. هم آیتم های اضافه‌ای داره که شما در حالت ریتیل پیدا نمی‌کنید، همون ماژول هایی که گفتم، و هم کامپوننت خیلی عالی هست. البته کیوب ها در نسخه اصلی هم همین هست، ولی سکه های فلزی یا توکن های چوبی اینها فقط در نسخه دیلاکس در واقع قابل دیدن هست. شبیه It's a Wonderful World در واقع کیوب های خاکستری بازی شفاف نیستن که خب البته طبیعی هم هست. اگر قرار شفاف باشه شاید بعد یه حالت دودی پیدا میکرد که من خودم شاید اینا رو ترجیح میدم به اون رنگ دودی. بازم میگم این ظرفا خیلی عالی، خیلی کار رو راحت میکنه، هم مدیریتش رو هم توی بازی خیلی به کار میاد. و باکس آخر که منابع بنفش رنگ رو داریم که باز شفاف هستن و خیلی خیلی رنگ جذابی دارن. خب ما همه کامپوننت رو با هم چک کردیم. میریم سراغ میشه گفت شاید اصلی ترین کامپوننت این بازی که دسته کارت هست و چقدر هم کارت های زیادی. من باکس رو میذارم کنار. مکانیزم اینزرت رو هم اگر بخوام بهتون نشون بدم کاردبورد هست، ولی اینزرت
خوبی هست، جنس خوبی داره و جوابگوی در واقع نیاز شما برای ارگانیز کردن این بازی هست. من حالا بعداً طبق معمول به شما نشون خواهم داد که چجوری بازی ارگانیز میشه داخل این. البته که ارگانیز بود، منتها فقط من نگرانی دارم از بابت اسلیب اینها هست که اون رو هم با هم چک خواهیم کرد. خب 3 دسته کارت هست. دسته کارت اول رو بریم که باز بکنیمش. خب یه خودم دوربین من زوم رو تنظیم کنم که بهتر شما بتونید ببینید. بله. خب دقیقاً مثل بازی It's a Wonderful World، حالا کمپ یا بیس اولیه که شما در بازی استفاده می‌کردید 2 طرف داره. این هم 3 تا نقش مشخص داره اینجا که نقش یک طرف یکی هست و نقش اون سمت با هم دیگه متفاوت. عرض میکنم عیناً مثل بازی It's a Wonderful World. و 3 تای دیگه هم اینجا هست که باز در واقع کمپ ها یا بیس های با قابلیت های مختلف هست. تولید هر دوره یا هر سری بازی و کمپ هایی که تولیدات معمول دارن. مجموعاً شما در واقع 12 تا بیس مختلف دارید که خب تکرار پذیری خیلی خوبه بازی میده. کارت های بازی، این قسمت در واقع میتونم بگم که شاید مربوط به ماژول های مختلفی هست که داخل بازی هست، ولی بک همه اینها به این ترتیب هست که فکر میکنم با بک نسخه ریتیل فرق میکنه، چون این نسخه لجنس هست. همه بک کارت ها این طرح رو داره. باز تکرار میکنم عین بازی It's a Wonderful World تعدادی کارت هست در بازی که ممکن از هر کدومش چند تا داخل بازی باشه. اینا مربوط میشه به طراحی فوق‌العاده است، مربوط میشه به ماژول هایی که توی بازی وجود داره. خیلی خیلی زیباست طراحی ها، فوق‌العاده جذابه. مثلا از این بازی کارت ها مختلفه ولی خب با هم دیگه اختلاف دارن در قدرت هاشون یا در امکاناتی که به بازیکن ها میدن. ولی اینا ماژول هایی هستش که داخل بازی هست. خود این ماژول ها تکرار پذیری بازی رو خیلی زیاد میکنه، چالش بازی رو خیلی زیاد میکنه، تعامل بین بازیکنان رو بالا میبره و خب خود این خیلی جذابه. خود بازی It's a Wonderful به اندازه کافی جذابیت خاص خودش رو داره قطعاً، ولی این بازی به نظر من این امکان رو دوچندان میکنه. یه سری بیس دیگه هم ما اینجا داریم، در واقع 2 تا بیس دیگه اینجا هست. اگر بخوام به شما نشون بدم، طرف ادوانس و ساده، یا شاید هر دو طرف ادوانس هست، هر دو طرف امکانات خاصی داره در بالا. و این کارت هایی که تقریبا دیگه فکر کنم آشنا هست براتون، کارت هایی که در یک طرف یک نیازهایی داره، یک تولیدی رو انجام میده، دسته‌بندی کارت ها که در بازی هست. ولی من برخلاف It's a Wonderful World تعداد کارت ها رو نمیتونم ببینم. یعنی قاعدتاً باید یک جای یک شماره‌ای وجود داشته باشه که ما بگه از این کارت چند تا توی بازی هست و شاید هم مخصوصاً این رو حذف کردن. توی It's a Wonderful World این بود ولی اینجا من این رو نمیتونم ببینم. برای من دیگه از نشونه همه این کارت ها میگذرم، فقط طراحی ها رو با هم دیگه چک میکنیم، چون همه این 3 تا یک کارت یکسان هستن. این 2 تا باز همینطور. فضا، کاراکترها و در واقع اتمسفری که برای بازی طراحی شده خیلی جذابه برای من، خیلی این دیدنیه. It's a Wonderful World هم همینطور. کیوب ها متفاوت تر از It's a Wonderful World هست. اونجا فقط اگر که درست خاطرم باشه فقط رنگ های ساده بود، اینجا یک علامت هایی هم دارن، شاید برای افرادی که
دچار کور رنگی هستن. یه خود شک کردم الان به این حرفم که آیا ایتس وان فول ورد این علامت ها رو داره یا نه. تا جایی که یادم میاد نداشت، ولی حالا اگر که بود این رو به شما میگم. رنگ بندی خیلی جذابی داره. اینا دیگه یونیک هست، یعنی یه دونه از هر کدوم توی بازی هست. اینجا باز خیلی این طراحی جذابه به نظرم. ببینید زاویه دیدها، فضایی که ساخته شده، کاراکترها، اینا دیگه کاملا یونیک. از اینا دیگه هر کدوم یک دونه بیشتر توی بازی ظاهرا نیست. ایتس واندرفول ورلد طراحی های جدیدتری داشت و در این ما در واقع در این بازی یک طراحی قدیمی تر رو می‌بینیم. بخشی اسطوره‌ایه، بخشی دوران میانه هست. البته که مقداری فانتزیه، ولی به هر صورت طراحی‌ها خیلی عالی. فکر کنم شبیه این نقش رو ایتس واندرفول ورلد هم بود. خیلی بر من آشناست این نقش. خب این هم از این دسته کارت. بریم سراغ دسته کارت نهایی. و ببینیم که داخل این دسته کارت چه خبره. آیا کارت‌های تکراری وجود داره یا اینکه نه. خب نه، ظاهرا کارت با هم دیگه متفاوته و من دونه دونه میبینیمشون. خیلی طراحی خیلی جذابه، با اینکه جزئیات خیلی زیادی نداره، ولی دقت شده به المان هایی که در طراحی وجود داره و شما لذت میبرید واقعا از دیدن طراحی. خب این دوتا یکی هست، این دوتا یکی هست. من یه توضیح بدم. این که گفتم جزئیات خیلی زیادی وجود نداره، منظورم این نیست که جزئیات نداره کارتا. بعضی از کارتا خیلی ماکسیمالیستن، خیلی طراحی‌ها جزئیات داره، خیلی خیلی ریز هست. این در واقع طراحی اونطور نیست، ولی جزئیات خیلی خیلی خوبی تو المان‌ها استفاده شده و این خیلی جذابش کرد. از این کارت هر کدوم دو تا توی بازی هست. و دوباره میریم سراغ کارت های تکراری. بله این چند تا تکراری بود. اینا باز تکراریه. من چک کنم که مطمئن شم. بله اینا باز همینطور. همه اینها تکراریه. اینا فکر کنم کارتی هست که منفی هست دیگه، امتیاز منفی هم داره. و باز اینها و کارت گالامیتی که در واقع یه جورایی همون داستان بلوف هست که در این بازی اضافه شده، که در روند بازی استفاده میشه. الان که دارم این فیلم رو ضبط میکنم تقریبا احساس میکنم که وسط اتوبان نشستم، انقدر که صدای ماشین ها و موتورها از بیرون میاد. و این هم فکر میکنم شاید یکی از ماژول هایی هست که داخل بازی هست، چون فرم کارت و در واقع طراحی کارت متفاوت. جنس کارت ها کاملا مثل ایتس واندرفول ورلد هستن. یک جنس کاملا استاندارد، نه خیلی ضخیم ولی کاملا قابل قبول و به نسبت ضخیم، که شما دیدید در
طول بازی. من کارت ها رو اسلیپ میکنم، توکن های رو اگر باید پانچ بشه پانچ میکنم و بعد با ارگانایز جعبه برمیگردم پیش شما. بورد گیم باکس. من کارت ها رو اسلیپ کردم و چند تا توکن کاردبوردی هم که داشت پانچ کردم. بریم سراغ ارگانایز کردن باکس. البته به لطف این ارگانایزری که داخل این باکس، در واقع داخل این نسخه از این بازی هست، کار خیلی راحت تر میشه. دو تا باکس رو به صورت پیش‌فرض تو این قسمت رو داشتیم. در واقع یکیش این باکس بزرگ هست، اون یکی این 5 تا باکسی هستش که برای منابع استفاده میشه که خیلی راحت تو این دو تا قسمت جا میشن. کارت ها رو من فکر میکردم که اگر اسلیپ بشه تو این قسمت جا نمیشه، ولی جا شد. تنها مسئله که هست اینه که من یه حالت مثل باندرول دور این پیچیدم که کارت ها با هم قاطی نشن. اگر که بدون این در واقع کارت ها رو بذاری توی این قسمت، حتما در جابجایی این کارت ها با هم دیگه مخلوط خواهند شد. این سکه های فلزی در یک قسمت قرار میگیره و این چند تا میپل قرمز میاد اینجا و این توکن های پانچی و میپل های آبی هم میتونه بره یک سمت. این مدادی هم که اینجا هست یا این قسمت یا این قسمت میتونه بیاد، هیچ مشکل ایجاد نمیکنه. روی قسمت کارت ها در واقع این بورد امتیاز شماره بازی قرار میگیره و روش همین چند تا برگه که برای ماژول ها هست. روی همه اینها بورد اصلی بازی و بورد بزرگ نسخه کیک استارتر، بورد های ماژول های کیک استارتر، دفترچه ادیشنال رولز و دفترچه خود بازی و در نهایت درب باکس که البته این نسخه همونطور که در ابتدا هم دیدیم یک کاور هم داره که خیلی خیلی زیبا میاد روی این و به این ترتیب باکس جمع میشه. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگر که نظری داشتید در قسمت کامنت ها برامون بنویسید و خوب باشید. امروز با آنباکس بازی ایتس واندرفول کینگدام نسخه رجنت. امروز با آنباکس بازی ایتس واندرفول این بازی در سال 2021 توسط فردریش جرارد نداریم مثلا توش. نسخه لیجندز